altcoins fall signals trouble. Pullback explained. Altcoin season closer than you think. And is Ethereum finally headed to $3,000? What this means for investors. چرا بیت کوین پایین آمد؟ دلیل چی بود که بیت کوین اصلاح کرد و همه سرمایه‌گذارا ترسیدن و دوباره دلیل خرید بیت کوین و رشد بیت کوین چی بوده؟ ضعیف شدن دلار روز به روز به نفع بازار است. امروز تحلیل در مورد دلار می داشته باشیم. بیت کوین در بازار جهانی باز دوباره 1,10,000 دلار آمریکایی شده. اتریوم هم میخواد که به 3,000 دلار آمریکایی خود برسونه، فقط زمان نیاز داره. تحلیل از این می داشته باشیم. دانه‌های بیت کوین داخل صرافی‌ها روز به روز کم شده رایسته. ما هنوز هم در بیت کوین سیزن هستیم و بریم بفهمیم که چی وقت آلت کوین سیزن شروع میشه و چی وقت میتونه که ETH بزنه اتریوم. اگر ده بهترین ارزهای دیجیتال امروز ببینیم 1,10,000 بیت کوین است قیمتش، اتریوم 2,585 دلار است قیمتش، تتر که استیبل کوین است، XRP 2.35 است، BNB 674 است، سولانا هم 177 است، USDC که استیبل کوین است، دوج کوین در 8م قرار داره، اعداد 9م و ترون هم TRX هم در 10 بهترین قرار گرفته. قرار است که براتون بگویم اگر بیت کوین سیزن خلاص شود ما آلت کوین سیزن داشته باشیم کدام اسطا را بریم بخریم زیاتر بر ما خوب است. یعنی که بریم تنها اتریوم بخریم یا که از این ارزها بریم کدام تاشه بخریم. سلام، خدا کنه که جور و صحتمند و سر حال باشین. امروز در مورد ارزهای دیجیتال چرا پایین رفت و آینده ارزهای دیجیتال خصوصا بیت کوین چی است میپردازیم. اولتر از همه بین شروع بکنیم که چرا قیمت ها پایین رفت و بیت کوین یک اسلاید داشت. خبر از جایی است که امریکا 50% تعریف یا تعرفه را همون قسمی که بالای کانادا و چین وضع کرده بود همون قسم آمد بالای اروپا وضع کرد. یعنی که هر مالی که از اروپا به طرف امریکا میره باید 50% تعرفه یا تکس بلندتر بده. و این به نفع بازار نیست، به خاطر که واردات و صادرات بین این دو قاره کمتر میشه و به نفع اقتصاد نیست و خصوصا به نفع اروپا نیست. بازار چرا بالا رفته بود؟ به خاطر که ترامپ آمد و از 180% مالیه یا عمود تعریف که بالای چین مانده بود فکر کنم به 30% رسانده شد و به این معنی هر دوشان جور آمدن. پس دوباره واردات و صادرات بین از اینا ادامه داره و فعلا اروپا هست و بدون شک که با اروپا میخواین یک برخورد خوبتر داشته باشن، نه مثل چین، چون اروپا و امریکا میشه وقت یک جای بوده و حتی در ناتو یک جای هستن و اینا از یک دیگه شون زیادتر خوششون میاد تویی که از چین خوشش به امریکا را. پس نظر به حرفای ایلان ماسک گفته بود که تعرفه یا رد زون بین اروپا و امریکا باید صفر باشه. این کمک میکنه به اقتصاد هر دو طرف، هم قاره اروپا و هم قاره امریکا، که اگر این به وقوع بپیونده بدون شک ما اقتصاد هر دو قاره بلند میره چون خیلی فروش زیاد میشه. همچنان باعث رونق اقتصاد وقتی شود باعث رشد کریپتو، رشد استاک دو قاره میشه. تاثیرش هم بالای کل دنیا میباشه، نه تنها بالای امریکا یا بالای اروپا. و به این خاطر اسطا رشد میکنن چون نرخ بره هم پایین میرن تا اینکه مردم ها خرید و فروش بکنن داخل کشورها مثل امریکا که نرخ برهش باید پایین بیاد و بعدش کارا بکنن پول پیش مردم زیاد میباشه و مردم دوزارن سرمایه گذاری بکنن و تو باید قبل از او سرمایه گذاری کرده باشی و بعد از او فایده نداره. شاید بر جالب باشه که چرا پس دوباره بازار رشد کرد، بیت کوین پس دوباره به 1,10,000 رسید. به خاطر که خبر دیگه آمد، ترامپ میگه 50% تعرفه‌ای که بالای اروپا مونده بودن تا 9 جولای من فقط هولدش میکنم، نگاهش میکنم تا وقت من عملی نمیکنمش و بعد از اون عملی میکنمش و تا وقت بدون شک یقین داشته باشین که یا صفر میکنن یا یک نرخ میرسونن که با تفاهم هر دو طرف سازگار باشه و هر دوشون خوشحال باشن. به خاطر که این دو قاره هر دوشون تولید کننده بزرگ دنیا هستن در حساب مثلا موتور، ماشینالات، سلاح یا هر چیز دیگه که هستن و اینا نمیتونن بدون که دیگه خود زیادتر کار بکنن. بدون شک یا صفر میشه یا اینکه یک نرخ بسیار خوب بین دو قاره میشه و اقتصاد در دوی زیاد رشد میکنه و به خاطر همین قیمت های بیت کوین، ارزهای دیجیتال، استاک همگی بلند رفت. به خاطر که یک ترامپ گفت که من 50% تا 9 جولای هولد میکنم و مردم فکر میکنه که مثل که در چین همون تقریبا 2 ماه یا 1 ماه هولدش کرد و بعدش به تفاهم رسید و حالا با اروپا به تفاهم میرسه. چرا ما میشه وقت شک میکنیم که دانه‌های بیت کوین داخل صرافی‌ها چقدر است؟ به خاطر اگر ورودی داخل صرافی ارز دیجیتال بیت کوین زیاد باشه و این مناسب کنه برای فروختن آورده نشه، نه اینکه به خاطر هولد کردن داخل صرافی ارز دیجیتال آورده باشه نشه. و اینجا اگر ببینید یک بارگی که وقتی داخل میشه زیادتر بیت کوین داخل صرافی‌ها قیمت میتونه که رو پایین بیاد، یعنی در بلند مدت در چند روز بعدش پایین میاد، به خاطر که اینا پیش از پیش میفروشن و قیمت بعد از اون شکل میگیره. از اون خاطر هر قدر دانه کم میشه و معنی فایده بازار است و بازار میتونه زیادتر رشد بکنه، به خاطر که دانه داخل صرافی‌ها کم میشه و هر قدر دانه کم شه و به اندازه به نفع بازار است.
یک شایی که دانش کم باشه قیمتش بلند میره و اگر دانش زیاد باشه به خاطر فروش آمده قیمت پایین میبره. و اینجا اگر ببینین در 30 روز گذشته 63000 بیت کوین برآمده از کل صرافی، در 7 روز 14000، در 24 ساعت گذشته هم 1068 دانه برآمده. یعنی به این معنی است که هر روز بیت کوین ها داخل صرافی برآمده رایسته، یعنی هیچ ورودی ما نداریم، تمامش برآمده است. اگر ما هسته کم است نسبت به خروجی ها، پس به این معنی است که زودتر خریده رایستن و نگاهش کرده رایستن. نمیفهم که چه قسم استراتژی داری و چی میخوای انجام بدی با بیت کوین. ولی اگر بیت کوین در چند سال پیشویی نداشته باشی، یکی از اشتباهات بزرگ تاریخ در فصل زندگیت میکنی. یعنی که بدون شک دیجیتالایزیشن در راه است، بدون شک که همه چیز الکترونیکی میشه و پول کاغذی اساسا از بین میره و همه چیز ارزهای دیجیتال و بلاکچین یا میشه. همون قسمی که ای آی هوش مصنوعی امروز پاچگیری تمام کارا شده و همون قسم ارزهای دیجیتال میه و تا چند سال دیگه همه کشورها قبول میکنه، همچون امریکا، و بعدش باز باور میداشته باشین که ای کاش من میداشتم بیت کوین قبلا، یا ای کاش من بیت کوین نمیفهم از وقت میخریدم و نگاهش میکنم، ای کاش من اونقدر پیسه میداشتم که امروز برم یک تا بیت کوین یا 0.1 دانه بیت کوین بخرم. حتی اگر شما 0.1 دانه بیت کوین داشته باشین به نفعتان است و در آینده میتونید که شما پولدار باشین و 1% از جامعه باشین که فقط 0.1 دانه بیت کوین دارن، زیادتر ندارن. تصمیم به دست خودتان است. و زیادتر دوستان از ما میپرسن که داخل کدام صرافی ما اینا بخریم، بیت کوین یا اتریوم، و بعدش خروجی بتونیم هر کاری. ما و شما پاسپورت افغانی داریم و برای ما و شما بایننس بهترین صرافی است. داخل از میتونیم خرید بکنیم، فروش بکنیم، نگهداری بکنیم، خارج بکنیم، داخل بکنیم، اونجا هر کار انجام بدیم میتونیم داخل صرافی بایننس انجام بدیم. و برای ما افغانا صرافی بایننس خدمات را میکنه و هیچ تریمی نداره. میتونی صرافی بایننس حساب کنی، لینکش در دیسکریپشن است، حتما برو و ثبت نام بکن. با تذکره الکترونیکی یا پاسپورت الکترونیکی میتونی که بری و احراز هویت بکنی. و همچنین میتونی که با پاسپورت های دیگه اروپایی داخل صرافی بایننس بری و ثبت نام و احراز هویت بکنی. کسایی که در آلمان هستن پاسپورت افغانی اگر دارین، شما با آیدی کارت هایتون میتونین برین احراز هویت بکنین. همه چیز خیلی ساده است داخل بایننس و بدون کدام مشکل میتونین کار انجام بدین و بعدش خرید فروش شروع بکنین. و داخل اروپا مثلا بعضی کشورها فیوچرز بایننس کار نمیکنه، شما میتونید از فیوچرز صرافی KCX یا میکسی، لینک های از اون در پایین دیسکریپشن هست، میتونید که برین اونجا هم ثبت نام بکنید به خاطر فیوچرز. اگر اسپات یا خرید فروش هر دیجیتال داخل اسپات انجام میتونید، یا اینکه پول روان میکنه از صرافیتون داخل بانکایتون، از بانکایتون به داخل صرافیتون، ما بهتون پیشنهاد میکنم که صرافی بایننس استفاده بکنید. و اگر ما بخوایم پولای خدا با جز از بیت کوین بریم سرمایه گذاری بکنیم بالای آلت کوین ها، ما بالای اتریوم بندازیم یک قسمت از پول خدا، یک قسمت پول خدا بالای BNB، سولونا، و پایین میام به طرف اولانچ یا اواکس یا هم چین لینک بندازیم میشه. تقریبا بین 100 تا 300% فایده را من نیاز دارم و بعدش هم از بازارش خارج میشم. یعنی نمیخوام که یک چیز بخرم و تا 200 سال دیگه نگاهش بکنم. اگر لینک یا اواکس هم بخرم، اواکس که فعلا $23 است قیمتش، شما اگر بین اواکس ببینین تاریخیش، در تاریخش اینجا قیمت های چند دیده بود، یک دانش $123 آمریکایی بوده. قیمت های از اواکس تا $55 تا $50 هم رسیده و گفتم 100% اگه فایده بکنم 23 است یا 25 بگی 50 میشه که شما 100% فایده میگیرین. اگر با قیمت های تاریخی خود قبلا $123 $130 برسه، شما تقریبا 200-250% فایده میگیرین و ایتیچ اگر بزنه 300% فایده میگیرین. به نظر من منطقی است. فایده شاهدار بر شما نمیته ولی 200-300% بهتون فایده میده. به نظر من بهترین سرمایه گذاری می بوده میتونه. چه لینک اگر برین شما ببینیم بلندترین قیمتی که تا بالا دیده قیمت $49 آمریکایی بوده، فعلا قیمتش هست $15 آمریکایی. یعنی 200-300% میتونه که رشد بکنه زمانی که اتریوم رشد بکنه و بعدش اینا همچنان رشد میکنن و بدون شک یکی از بهترینای بازار خواهد بود. و همچنان BNB روندش از دیگه کده بهترتر بوده، مثلا 600 اینجا تیج زده بود قیمت 737، فعلا هم 674 است. اگر میخواین که پولایتون سیفتر باشه داخل مارکت کپ، داخل کوین باشه که مارکت کپ بلندتر داره، بدون شک که این استا بهترین است. یا مثلا سولونا رو میتونید که برای سرمایه گذاری بکنین، اگر چیز زیاد خوشش ندارم ولی مارکت کپش بلند است، میتونید که برای سرمایه گذاری بکنین و با ایتیج دیگه خود اگر بزنن 253 $300 اگر برای ببینه، شما میتونین تقریبا 80-90% از پیش فایده بگیرین که به نظر من خیلی عالی است. و همچنان اتریوم که بلندترین قیمتش بوده $4666 داخل کوین مارکت کپ، که اگر پس دوباره $4666 یا 5000 ببینن 100% فایده برای شما، 2500 تا 5000 برای شما میته. یعنی پولتون 2 برابر میشه. اگر 1000 انداخته باشین 2000 میشه و اگر از من بشه نمیشه وقت بالای اسطای برین که ریسک بلند نداره. یعنی که نمیفهم میم کوین یا شت کوین نیست که شما بخرین و قیمت از یک دفعه هی بلند بره و شما رو میلیونر بکنه. نه،
ولی با اون پولی که دارین چندین بار اگه ترید بکنین میتونین که یک پول خوب برای خود بسازین و بالای از این اسطا سرمایه گذاری کنین، نه بالای اسطایی که نه داخل مارکت آمده یا این که میم کوین است یا شت کوین است. بالای از سرمایه گذاری نیست، فقط شما پولای خود از دست میدین. و قیمت اتریوم اگر ببینیم روندش بولش است و روندش سعودی است و انقریب ما قیمت $300 آمریکایی داخل اتریوم ما میبینیم بدون شک. و من خودم یکی از هولدرهای اتریوم هستم، فعلا زیادتر دارم اتریوم تو نسبت به دیگر ارزها و بالایش خیلی زیاد امید دارم که میتونه قیمت بلند و بلندتر رو ببینه، حتی ETH جدید بزنه 4000 4500 5000 رو ببینه و تا زمانم من هولدش میکنم و نیاز به پولش هم ندارم و زیادتر میخوایم بخرم اتریوم. و همچنین بیت کوین روندش سعودی است. اگر ما هر روند یا هر برگشتی داشته باشیم تا فعلا که بر ما روندهای برگشتی تمامش یک فرصت خوب خرید خواهد بود. حالا فرض کن بیت کوین به 92000 90000 شوه، با جای اینکه بترسی باید بخری بیت کوین، نباید بترسی. هر خبر بعد هر حرفی میشه که من اگر 90000 92000 میبینه فقط بیت کوین بخر، یعنی نترسی. و دلار روز به روز رو به پایین است و هر قدر دلار پایین میاد به می اندازه به نفع بازارهای مالی همچون کریپتو و همچون استاک است، چون معاملات با دلار است و وقت ارزش دلار پایین میاد تمام اسطا رشد میکنه و شما ببینید تا این فریم ماهانه است، ماهانه ما فقط نزولی هستیم و این ادامه دار است. ببینید اینجا شکسته شده و اگر ما ادامه دار بیایم پایین تر مثلا چند درصد دیگه، حالا 4 5 درصد دیگه پایین بیایم، بیت کوین 140000 150000 دلار آمریکایی میشه، اتریوم بالاتر از 3000 دلار آمریکایی میشه و همه چیز انفجار میکنه. اینجا ببینید در بازار آمریکا با اون نشستی که داشت و با اون اصلاحی که داشت دوباره بازار رشد کرد فقط با خبر ترامپ کنه. حالا میتونه قیمت دوباره پایین به یا پایینتر از همه چیزی که شما فکر میکنید، مثلا قیمت های 92000 ببینیم که گپ معاملاتی داریم اینجا، ما میتونه قیمت به این استقامت ها بیاید و در این استقامت ها اگر بیاید قیمت بدون شک من خریدار خود بودم. اگر اینجا بیاید مثلا قیمت پس دوباره میخرم تا اینکه با ایتی چیز دیگه برم بفروشمش. اگر قیمت تا اینجا بیاید فرض بکنید 92000 91000 مثلا یا 90000 بیاید و من بخرم تا ایتی چیز دیگهش 23% فایده میکنم داخل بیت کوین و یک سود منطقی میباشه و نه با پول خود قمار میزنم، نه کدام کار خاص میکنم، فقط 20-25% فایده را از پیش میگیرم در صورت یک قیمت پایین بیاد. اگر نباید شما میتونید از استراتژی DCA استفاده کنید. حالا مثلا یک دفعه نمیگه خبرها بسیار خوب است من برم عاجل کده با بیت کوین بخرم، این کارو نکنید، کل پول تو بخری کم کم بخر. مثلا امروز اگه خیلی مطمئن شدی که قیمت خیلی بالا میره، از $1000 اگه داری $100 بخر، یک هفته بعد $100 دیگه را بخر، اگر بازار دیگه هم پایین است $100 دیگه را بخر، 5 روز بعد $100 بخر، یک ماه بعد $100 دیگه ش بخر. پایین تو اوریج بگی تا اینکه بهترین سرمایه گذاری کرده باشی. و ما با همه کسایی که نویاد هستن همین پیشنهادم هست همیشه وقت. این بود آپدیت مارکت. خدا کنه که جور و سعادت سر حال باشین و جیبتون پر از پول باشه.